برو شو بشما 1 2 3 آفرین یاسو. بشما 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 من بشمارم. آفرین آفرین الهی قربونت برم که اسپری بزن. اسپری بزن. عزیزو. اسپری بزن اسپری بزن اسپری هم بزنم. اسپری بزن اسپری بزن دارم میزنم عزیزو. اسپری بزن بازم بزنم. تو قلب زور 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 آفرین مامان قربونت برم که بهم جایزه خونه زور زورم میدی. یاسو ورزش کن مامان. 1 2 ورزش کن. می ورزش بکن ما ورزش کن آفرین توته کاری کلا مامان جون. آفرین یاسو. یاسو نخود بخور. نخود بخور. نه رقص اسپانیایی مامان. نخود بخور. نخود. آفرین چی گرم؟ عزیزو کلو قربونش برم من. کشی دینی رشتیم خیلی هم مشتیم تاکسی برگشتیم. فوش نده. فوش نده بابا. میگم از دستم افتاد. چقدر بی تربیت شدی تو. خدا تو با این حقیقت حتما یاسو شعر بخون. شعر بخون مامان برای فالوورات. شعر بخون. یه تو دارم بیسه دارم بابا جونو جونو مامان. I love you. Love you too مامان. منم عاشقت.
이거 배워야 되나? 이거 어떡해? لطف کنی یاسون با شما هستم آروم کنی باشو بیادب برو بیادب لجباز چیها رو خراب نکن مامان نگاه دختر خوبی باش مؤدب باش با کلاس باش با شخصیت باش بی که چقدر تو بی‌لولی مامان یاسو یه بار از توتی دیگه بگیرا همشون آنیزه و کرد مشتری گریه میکنی مامان گریه نکن خوشحال باش بخند یاسو بخنده بخند مامان یاسو کیه و یاسو کیه یاسو کیه و یاسو کیه با مشتری توتیه آوردش تو بردش آوردیمش دست دومات سپردیمش ماسونک رو خون یاسو نه زربان مثلا نگو مامان هیچ چیزای زشت رو نگو همه چیزای خوب بگو باسونک رو خون آوردش دست بردش باری کلو آوردیمش دست دومات سپردیمش بابا کرم خون آوردش دست برد سپردش باری کلو آوردیمش دست دومات سپردیمش بابا کرم خون آوردش بابا محمود دارم بابا محمود میخوای بزنیم؟ نزنی یا مامان بوس بده بوس دیدی میخواستی بزنی؟ دیدی گاوه چی میگه؟ قناری باشو باریکلو یاسو مامان یاسو فالوورات بترسون بابا ترسیدم بره مامان جون ببرس مامان جون دیگه ترسیدم تموم شد بکش تا بره پر زور البته بکش
عربده درست، عربده درست. نفس کشی بکش، بکش. عربده بکش مامان. عربده بکش مامان. عربده درست، عربده درست. عربده بکش. برای بار اول خیلی عالی بود. ماشالله. حالا یه عده میاد دیگن که وای یه چیز مزخرف‌ها چیه یاد توتیتون میدید، یه چیز مزخرف‌ها یاد توتیتون میدید. همش باید شعر بخونه، همش باید سخن بزرگان بگی. باری کلمه مدمت کرد. بشمار 1 2 3 آفرین یاسو. بشمار من بشمارم 1 2 3. یاسو آفرین الهی قربونت برم که معلوم آورید. اسپری بزن. عزیزو اسپری هم بزنم. دارم میزنم عزیزو. بازم بزنم. طور بعدی زور آفرین مامان. قربونت برم که بریم جایزه خونه زرزرم میدی. شبه بله. توالت ببین. تو چه کار توالت من داری فضولی؟ وای چه سوالایی ازش پیش میاد. کیه؟ ناخون نجو. نرم. ناخون می جای من میرم. ناخون نجو. باید بزنین باتون. ناخون نجو یا باید بزنین. میخندی؟ وقتی نبردمت نکن. ناخون نجو. باید بزنی. میرم یاسو ناخون نجو. من رفت. ناخون بجوی من میرم. مامان ناخون جویدن کار درستی نیست مامان جون. ناخون نجو تا ببرم پهلو زور. مامان بعد میگن توتی عصبی ها. میگن وای چه توتی عصبی زشتی. وای بی تربیت. میخندی وقتی نبودمت آدم میشی. یاسو بیا اینجا کرونا بگو. بیا اینجا کرونا بگو تا بریم پهلو زور. کرونا بگو. در خونه بمانید. سخنگو. باریکلا. ناخون نجو. بابا من دنیا شبه. بله توالتی؟ برای جرمه مصبر بابا چون مصبر شبه مصبر یاسو.
نگاه یاسو نگاه بگو حق مسلم چیه مامان بگو حق مسلم پرنده چیه مامان بگو مامان بگو ناخون نجو حق مسلم پرنده رو بگو چیه انرژی نه هستی حق موضوعی بچه فهمیدی چی گفت یا نه میگه حق مسلم ما پرنده آزاد به خدا قسم شاد باورتون نشه من تا حالا هیچ وقت بهش این جمله رو کار اولین بار دارم ازش میشنم ای خدا وای بچه من به خدا بعضی وقتا از این میترسم یعنی این آدم میفهمه اما این آدمی من الان بیشتر از اون که سورپرایز بشم شوکه شدم یاسو What is your message to the world? No more. آفرین Listen to Yasu World یا سخنه گو بدن نه مامان یاسو گاو که نیست اونم گاو نه مامان این حرفا رو به خودت نزن برات حرف در میارن ها پشت سرت حرف میزنن یه عده نشستن فقط منتظر همین حرفا نه مامان جون گاو نیستی که قربون شکلت برن یا سخنه با مشتری وای بچه های جمله رو خودش عزیز وای جمله خودش یه جمله رو ساخته خودم یاسو عزیزم وقت بعضی ها میگن توتی باری هیچ نمیفهمه فقط تقلید میکنه بفرمود ما قربون شکلتون مامان قیافه مسخره دارن خجالت بکش تا من از همون میام بیرون برم سوت میکشی تا حول دورو میبینی خجالت بکش اقدر کاسکوی هیز کاسکوی چه شروع خجالت بکش مامان سوت نزن زشته تو مگه خانم نیستی سوت باید بزنی بزنم بکشم بگی بکشی توانا بود هر که دانا بود تو کدومش نوشته مامان بیا بگو ببینم آفرین یا کیه ضرب المثل نگیا کتک میخوری نه ضرب المثل نگو ضرب المثل نگیا نگیا حرف خوب بزن نه ضرب المثل نگیا ضرب المثل نگیا حرف خوب بزن Corona buku. Yo. نجو
یاسو ناخون نجو. بگو من پرروز زرزور. چی بگم؟ خب چی بگم؟ 1 2 دعوا میکنه. اش کن. 1 2 3. درست گفتم خانم معلم جایزه بده. آفرین. من پرروز زرزور. کرونا بگو. کرونا بگو. کرونا بگو. کیه؟ بگو. یادت بدم بگو. ها یادم بده. انرژی هستی حق مسلط ما. به تو چه؟ به تو چه؟ این فضولی ها به تو نیمده ها. حقت خیلی چیزای دیگه هم هستا. طوطی خاکستری خنگ، طوطی خاکستری آفریقایی نادون. یادت بدم نگاه بکن. نگاه بکن. انرژی حق مسلط ما. یاسو. این درسته. آفرین. طوطی خاکستری آفریقایی. کلو بزن دست قشنگوره. شرابه شلو. نکن. دختر خوبی باش. نکن. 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 دختر بد. نکن. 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 شور. خسک. نفسک. نکن. برو شو. دختر بشت. بود برو بابا. بود. 1 2. بود برو. 3. نرو. بگو تو جایزه ببرم پهلو زرزور. بگو. یاسو نمیبرم تا. ناخون نجو. بگو برای پرروز زرزور. من رفتم. خب بگو. با کولی بازی نمیشه. نگفتی نمیبرم. من رفتم. بای بای. بگو. یاسو. برو قهوه بخور. برو قهوه بخور. باریکالو. یه نوع قهوه هم هست به نام قهوه شیرازی که باید ایتون بخورنش. بیا اینجا یه بوس بده یاسو. بیا اینجا یه بوس بده تا بریم پهلو زرزور. بیا یه بوس بده. بود به من یه بوس بده. بوس. باریکالو. یه توالت هم بکن. توالت بکن تا بریم. توالت بکن. برو طبقه دوم سرویس بهداشتی اونجا. توالتت بکن تا بریم پهلو زرزور. باریکالو. خب حال توالت بکن. بیا اینجور. توالت کن. توالت.
آفرین زور بزن. یک. آفرین، داره تلاش میکنه که توالتش بیاد. توالت بکنه. آفرین. توالت کن. توالت. 1 2 3. توالت کن. توالت. بدو بریم پرده زور. بدو بریم مامان جون. بدو. باریکلا. از دی به بعد هر کی نسنجیده کامنتای چرت و پرت زیر پستای ایشون بیزاره، خود ایشون شخصا جوابشو میده. شخصا. با قلدر کی بودی شما؟ ماشالله بارکالله. یا سخره گاوه نره شیده تو برم نکو به من چی گفتم یا بیشون بی ادب داشته باش. گفتم یا دخترش خیلی خوب. خر نیست. باهوشترین طوطی دنیا هست. گوشو نکو بسه. چه عصبانی چته؟ بسته دیگه. عصبانیه مامان جون. دارم بهت شوخی میکنم. قربون شکلت برم. جنبه داشته باش. بی ادب. یاس مامان پنگوان شیرازی باشو. باشو. باریکلا. این قسمت آخرش خیلی مهم بود. دقت بفرمایید. حالا لابد یه عده میان میگن این اصلا پنگوان نبود. معلومه که پنگوان معمولی نبود. این پنگوان شیرازی بود. وقت بچه ها رو از گربه نترسون. گربه رو پیشتش میکنم میره. برو من. باریکلا. ای خدای شب بخیر. خدا حافظ. شب بخیر مامان. شب بخیر. جونم. برو شله. جاشم مشخص میکنه. وای میگی موگوش بخورش. نمک خدا. مامان شوقی بفهم. سلام مامان جون. قربونت برم. چقدر تو با فرهنگی، چقدر تو با شعوری. قربون شکلت برم. تو باید اصلا آدم میشدی. فدات بشم. بودو بیا اینجا ببینم. بودو بیا.
سرسو دورت بگردم در چشم تو دیوانگی را دوره گردم دورت بگردم از ماما جون بیا بیجون باز شو بنرس بیو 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 بچه ها یاسو سرمو خورده. وای بدم سرم خورده ها. خانم یاسو خانم مبارکت باشه. یعنی ما دیگه توی آسمون یه ایدون ستاره هم نداریم؟ یعنی خدا هم یه ایدون ستاره رو هم به ما ندید؟ عیب نداره تو را برگزیدند بابا مبارکت باشه برگزیده شدنت قراری. عیب نداره خوشبخت بشی انشالله که خوشبخت بشی با این که از امشب من دیگه بدبخت ترینم. حالا من الان با این چی کار بکنم؟ مبارکت باشه. یعنی ما دیگه توی آسمون یه دونه ستاره هم نداریم؟ یعنی خدا همه یه دونه ستاره هم به ما ندید؟ نداره تو رو من برمیگزینم. مبارکت باشه برگزیدن. نداره خوشبخت بشی انشالله که خوشبخت بشی با این که از امشب من بدبخت نمیدم. آقا من الان با این چی کار کنم؟ بابا محمود بیبر یاسو بودو بیا یه دقیقه بابا محمود راحت نذاری یا بودو بیا اینجا ببینم. بودو بیا بابا محمود میخوان برن همون. بودو بیا باری کلا یاسو زبونک صدادار بنداز. زبونک صدادار شاش ببین ای راست میگی اول از دختر خودت شارژ بگیر. پیشم نکن برای من. شاش ببین سشو آزادی. آفرین رخ قابتو دوست دارم. میرم من ببینیم برگ زور اگه یادش بره چه وعده با من داره. وای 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 بگو قرآن رو برگ زور بگو اگه یادش بره چه وعده من داره. وای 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 میرم ها بگو وای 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 باری کلو درست بگو وای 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 بگو وای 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 اگه یادش بره چه وعده با من داره. وای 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 بگو تا بریم. من رفت
یاسو بله شالش بده بده شام که بشه هر کی دست نزنه کشتشه. بشه کی دست نزنه کشتشه. برو بر سوشو نریو چالش داریم واسه‌تون. چه چالشی؟ برقص مامان. یاسو جونه و یاسو جونه Mira, bueno, tu vas a tu copa de calzos. Como mamacho. No. Continuemos. Y pues cachorre. Più mamacho. Brucio. Yosu, parole. یاسو زبونک بنداز جوریا. زبونک بنداز خواهد زبونک نه قبول نیست زبونت در نمیاد. بلد نیست بچه ها، بلد نیست زبونک بندازه. بای اصلا بلد نیست. چشم مامای Mira, una comida. خب بخون تا بریم پهلو زور شعر بخون برامون تا بریم پهلو زور بخون. آفرین مامان، نگاه خودش نبودا ولی مفهوم رو رسوندی. باریکلا بدو بپر بدو مفهوم رو رسون بچم. بدو مامان جون بدو باریکلا. دختر باهوش، نگاه مفهوم رو میفهمه، خودش فهمید، معنیشو رسوند. باریکلا قربونش برم. یا سخنه فرمون بده، میخوام پارک دو بزنم پارک کنم. پاشو یاسو، پاشو دست فرمونم بده. پاشو دست فرمون بده. بابا دیدی دست فرمونه افتادم تو جفتی. یا خدا. باشه ماما. چشمان بی تربیت میشه بکشیم میشه وصل بشی به تنم. خوشگلا باید برقصن. خوشگلا بردن برقصن. برو
الو سلام علیکم خوب Pokoż osemo. Kontrol. یاسو وای وای برم کار نرو بشنم. آدم با موضوع چجوری صحبت میکنه؟ تربیت خجوش باشه ماما. یاسو مامان بده من اگر سوالم درست جواب بدی بهت میدم باشه؟ ایر بده من رجلب دوست داری مامان؟ بده من ایرو آفرین نگاه کن اگر به هم جواب درست بدی بهت ایرو میدم باشه؟ خب دقت کن خب بگو تو کدوم مشتمه دقت کن کدومشه؟ آفرین دست بزنید آفرین خوش را برم بکشی برام. بخون مامان جون برای بابا محمود شعر بخون برای بابا محمود آفرین مامان جون بخون ماما. برتوالت بکن. یاسو میگم خیلی وقته برامون اسپری نزدی اسپری بزن یه هم برای اونایی که دلشون میخواست یاسو براشون اسپری بزنه باریکلا مامان جون آفرین خوشلا بالا میرسن. مثبت شونه نگو بابا جون دختر خوب باشه مثبت بابا جون سلام مامان جون یاسو یه رو خوقاب برامون نگی خوقاب بگیر مامان آفرین بوسه عقاب تنو عقاب سینگه از تیره گربسانا نکن بابا جون چشم مامان جون نه یا گربه اومد بخورتت مامان ای بیرون گربه میگیره میخورتت وای گربه اومد وای بگیری بکش بخورش وای گربه اومد یاسو برو گربه زشت برو قالت میرم یاسو قالت هست دوست شو
دخترش دوست بدم سک نکو بدم سک نکو بیشور نکن یعنی با بزنم با تو بدنی ها قربونه کاسکوی خل هی هی کاسکوی خل هی هی کاسکوی خل هی یاسو خله یاسو خله هی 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 بگو خودت بگو نه خیلی خیلی هم باهوشه باهوشترین کاسکوی دنیا هست مگه نه مامان جون ها؟ بوس بده بوس بده بوس بده سر بده بوس بده سر بده اینجا بوس بده بوس بده یه مشت دود دمشکم بابا دمشکم این دل دیوونشه الهی که یه تاره از موی سیاش کم نشه مرده میگه خروسه میگه لولو میگه لولو برو باری پسر خوبی باشه ماما باری کلا باری نماز بخون الله اکبر باری بخون گریه کن بره پردوس برسون خب بگو تا بریم پردوس برسون بگو مرور پایر بگو مرور من بگو مامان مرور من نریا بگو مرور من بگو یاسو بگو من مرور من مرور مرور من